سلام، خوش اومدیم به دومین قسمت از آموزش زبان برنویسی دارت. تو این قسمت میخوایم با مفهوم متغیرها آشنا بشیم. اصلا متغیر چی است؟ متغیرها برای ما یه سری اطلاعات رو داخل خودشون نگه میدارن که اون اطلاعات میتونه شامل متن باشه، سن باشه یا اطلاعات دیگه باشه یا حتی یک شی باشه. و میخوایم انواع متغیر در دارت فلتر با هم آشنا بشیم. خب، توی آکولات هرچی کد هست پاک میکنیم و من انواع متغیر رو براتون می‌نویسم. اول متغیر نوعش استرینگ هستش که به این صورت هستش داخل دبل کوتیشن و هر چی میتونه توش باشه، مثلا یه اسم میتونه باشه یا هر چی. متغیر بعدی اینتیجر هستش که داخلش عدد برای ما نگه میداره که هر عددی بخوایم میتونه باشه، مثلا 1 2 3 4 5 6 و غیره. متغیر بعدی متغیری است به اسم دابل. متغیر دابل همون متغیر اعداد هستن ولی اعشار دارن، مثلا 1.5 2.5 3.5 و غیره. متغیر بعدی بولین هستش که برای منطق استفاده میشه، بول، و دو تا مقدار true و false رو فقط میده. حالا چطور ازش استفاده بکنیم؟ من میام یه استرینگ تعریف میکنم به این صورت، می‌نویسم استرینگ، اول تایپ متغیر رو مشخص میکنی و بعد اسم متغیر رو میذاری، مثلا استرینگ نیم مساویه با ای. حالا دبل کوتیشن میذاریم و کدمون رو میبریم، مثلا میذارم هات پلاس آیا. توی متغیر بعدی میخوام یه سن بذارم، می‌نویسم اینتیجر، اول نوع متغیر به اضافه سن مساویه با 18. و متغیر بعدی مثلا زمانی که من دارم فلاتر کار میکنم می‌نویسم دابل فلاتر ورک، مثلا میذارم روی 2.5 به عنوان مثال. خب، حالا میخوایم چاپ بکنیم متغیر رو، می‌نویسم پرینت و اسم متغیر نیم، دابل کوتیشن میذاریم، بخشی سمیکالن میذاریم و کدمون رو میبندیم. حالا رو گزینه ران میزنیم. و دیدین که اینجا اسم متغیر رو برامون برگردوند. خب، حالا میذاریم پرینت مثلا h، دوباره ران رو میزنیم. حالا میخوام همه متغیر رو توی راسته نمایش بدم، مثلا های مای نمیز این متغیر و سنم هم انقدر. چیکار میکنیم؟ توی پرینت سمیکالن میذاریم، بخش دبل کوتیشن میذاریم و میرسیم hello my name is. الان ما میخوایم متغیر رو نمایش بدیم دیگه، هی نمیخوایم اینجا تغییر بدیم، هرچی اینجا تغییر کرد اینجا هم تغییر بکنه. میذاریم دلار ساین نیم. خب and my age is دلار ساین دوباره اسم متغیر age. حالا رانو میزنیم. hello my name is code plus and my age is 18. حالا مثلا من اینو به کد پلاس دف تغییر میدم، این هم میذارمش روی 19. حالا رانو میزنم. خب، هرچی اینجا تغییر کرد اینجا هم توی خروجی برامون تغییر کرد. این بود از مفهوم متغیرها در زبان برنویسی دارت.